در ویدیوهای قبلی هم گفتیم همیشه که انسانیت در تمامی اون فهمی که خودش رو انسان میدونه هیچ چیزی جز افکار پالایش شده، فکرهای بنیادی پالایش شده در سیستم عصبی انسان نیستن. همین کلمات مهم نیست چه زبانی، حتی زبان اشاره، حتی زبان به اصطلاح کرولال، حتی اون خطی که روشندلان و نابینایان استفاده میکنن که بخوان باش فهم رو تجربه بکنن، همه کلمات، حتی کلمه در و دیوار و مورچه و چراغ و عشق و محبت و نفرت و هر چی که همه کلمات فکر هست. پس کلمات تصویرها رو به وجود میارن و این تصویرها هیچ چیزی جز بازتاب اون آگاهی‌های بنیادی در سیستم عصبی انسان نیست. یه چیزی که خیلی مهمه و ما باید در اینجا درکی ازش داشته باشیم اینه که مغز انسان فکر رو خلق نمی‌کنه. فکری که میگه این من هستم، این مغز خلقش نمی‌کنه، بلکه مغز یک عکس‌العمل کننده هستش، مثل یک راکتور مثلا اتمی. اون راکتور اتمی اون قدرت موجود در مثلا اورانیوم یا پلوتونیوم رو به وجود نمیاره، بلکه در یک ریاکشن، بهش میگن راکتور دیگه، یعنی ریاکت میکنه، عکس العمل انجام میده. در یک پالایش عکس العملی باعث میشه که اون نیرو بتونه به یک شکلی خودش رو متبلور میکنه. سیستم مغزی انسان هم همینه. مغز انسان چیزی رو فکر رو تولید نمیکنه، بلکه در یک ریاکشن مثل یک راکتور، در یک سیستم عکس العملی باعث میشه که اون فکری که خودش ماهیت وجودی خودش رو داره و کیفیت وجودی خودش رو داره و عملهای ماهیتی خودش رو موجب میشه، در اون راکتور بتونه به یک شکلی به اون کیفیتی برسه که چیزی به نام من و تو رو در این توهم که اون فکر رو داریم خلق. حالا خود، کسی به نام من و تو، این خود در اون راکتور عصبی خلق میشه، واقعیت پیدا. و این خود اینطور که میبینیم همواره به دنبال حفظ، حراست و حفاظت از خودش هستش در بالاترین مرکزیتی که میسازه و اون مرکزیت کسی به نام من هست. ماهیت خود مهم نیست که چه کلماتی رو استفاده بکنه، مهم نیست که به ظاهرا چه اعمالی رو انجام میده. ماهیت خود همیشه همواره بدون استثناء در قدرت، زور، کنترل، مالکیت و سلطه هست. حتی زمانی که شما میگید من
خودم را فدای تو میکنم، من به خاطر وطنم جانم را میدهم، من به خاطر آزادی این مردم یا اون مردم یا به خاطر عدالت سرم رو به بالای دار میدم، یا من اگر جان خودم رو میگیرم به خاطر اینکه نمیتونم تحمل این همه بی‌عدالتی رو داشته باشم، یا به هر بهانه‌ای که جان فیزیکیت رو در مخاطره و در خطر میاندازی، در این آگاهی که توجیه بکنی، تفسیر بکنی که داری در عشق، در محبت و در فداکاری حتی این کار رو میکنی، اون هیچ چیزی جز همون ماهیت قدرت، زور، کنترل، مالکیت و سلطه نیستش. شما چه در ماهیت خود، ماهیت من، بری صدها هزار نفر رو قتل عام بکنی، بکشی، بگی من همه اینا رو کشتم به خاطر عدالت اجتماعی، به خاطر امنیت اجتماعی، به خاطر آینده بشریت، بری بمب اتم مثل آمریکا داخل ژاپن بندازی، میدونم 200,000 نفر رو در عرض یک لحظه خاک و پودر بکنی، یا اینکه مثلا بری حالا در مقابل یک نظامی قرار بگیری به عنوان یک فرد که بخوای با اون نظام و با اون سیستم و با اون بی‌عدالتی مبارزه بکنی. اینا همشون در همون ماهیت قدرت و زور حرکت میکنن. مهم نیست از چه کلماتی استفاده کنی، چه میخواد نفرت انگیز باشه، چه میخواد عشق ورزی باشه، چه میخواد محبت باشه، چه میخواد وطن دوستی باشه، چه میخواد نمیدونم دشمنی باشه، تجاوز باشه، هر چی میخواد باشه، اون خود، اون من در اون خود به دنبال حفظ و حراست قدرت خودشه. خیلی درک این مسئله مشکل هست که این حقیقت همه وجود من و شما رو بگیره که حتی ایده‌ای به نام خودکشی، اینکه خود بخواد به خودش پایان بده، این یک توهم و خودفریبی در پایان خود هست. هیچ خودی به پایان نمیرسه. چرا؟ از لحاظ فیزیکی جان در اینجا نابود میشه، ولی خود به خودش پایان نمیده. خود به این خاطر به پایان خودش عکس العمل نشون میده و به اصطلاح در جهت خودکشی حرکت میکنه، چه بخواد بره به دنبال فلسفه شهادت باشه، چه بخواد فدا شدن در راه خلق باشه، چه خودش چریک فدایی بنامه، چه خودش مجاهد بنامه، چه خودش نمیدونم حزب اللهی بنامه، چه خودش اون نمیدونم یهودی صهیونیست بنامه، یا خودش نمیدونم برای فدای دموکراسی بخواد بکنه، بگه من برای آزادی نمیدونم عدالت و دموکراسی مثلا من میخوام برم توی سرباز آمریکایی بخواد بره تو افغانستان بجنگه، یا بخواد بره تو عراق بجنگه، مهم نیست، اصلا بخواد بره 100,000 نفر رو بکشه که به حقیقت و به عدالت برسه. مهم نیست که اون اندیشه چیه، اصلا مهم نیست که اون ایدئولوژی و اون نظریه چیه. اینجا مسئله خودی که در اون اندیشه ها و در اون آگاهی ها خلق میشه که میخواد به خودش تداوم بده و در این تداوم براش مهم نیست که بره 100,000 نفر رو بکشه یا اینکه خودش کشته بشه، اینکه خودش فرداً بره خودش رو از بالای پل پرت کنه توی رودخونه، خودش رو غرق بکنه، بره خودش حلق‌آویز بکنه، یا اینکه فکر کنه که در یک مبارزه اخلاقی و تاریخی و فرهنگی و اقتصادی میخواد بره به یک سرمنزل مقصود در یک عدالتی برسه. در همه این حالتها
هیچ وقت خود به دنبال پایان دادن به خود نیست، اگرچه این توهم و این خودفریبی به وجود میاد که خود داره خودش میکشه. خود خودش نمیکشه، خود جان تو رو میگیره، خود حیات فیزیکی تو رو میگیره، زنده بودن تو رو میگیره که بتونه به خودش تداوم بده. اینکه شهیدان زنده هستن، اینکه بهشتی وجود داره، اینکه بعد از مرگ تو به بهشت میتونی بری، اینکه تو به خاطر وطنت کشته میشی و برای تو اون سنگ قبر رو درست میکنن، از تو ستایش میکنن، روی سنگ قبرت گل میذارن، اینکه تو در آخرین لحظاتی که میری که جونت بگیرن در میدان اعدام، در به دار آویخته شدن حسین حلاج میشی و به قول معروف میای یه آیین خاصی به اون پروسه مرگ میدی، یک قداستی به اون مرگ میدی، به قول انگلیسی ها گلوریفایش میکنی، حقانیت به اون مرگ میدی، اون رو شهادت مینامی، اون رو فداکاری در راه وطن مینامی و اون رو فداکاری در راه آزادی و خلق مینامی، که جانت رو برای نمیدونم زحمت کشان میدی، برای مستضعفان میدی، برای عدالت میدی، در راه مبارزه در راه آزادی وطن میدی، استقلال میدی. همه اینا هیچ فرقی نمیکنه. در راه دفاع از کشورت میدی، فرقی نمیکنه. اینکه اونجا اون ایده در خلق کسی به نام خود برای اینکه به خودش یک جایگاه ابدی بده، چه بخواد به بهشت بره و چه بخواد در فرهنگ مردمی به قهرمانی و قداست و اون تبلور همیشگی و به یاد آورنده باشه. به قول اون شاعره میگه که یاد آر ز شمع مرده یادار، یاد آر ز شمع مرده یادار، در واقع این تقاضای خود در تداوم همیشگی خود هست. حتی اگر فکر کنه که الان داره میگه که جونش بده، خاطر جونش بده که به یاد آورده بشه برای ابدیت. شهادت تداوم خودحراستی خود در یک ابدیت. حالا اون کسی هم که ظاهرا میره در یک گوشه چارچوب دیواری خودش رو پایان میده، اون خود به دنبال پایان خودش نیست. اون خود میخواد با گرفتن جان اون انسان زنده تصویری از تجربه شدن خودش در رسیدن به اون اهدافی رو داشته باشه که حالا مثلا به فرض از فلاکت آزاد میشه، از رنج آزاد میشه، از بی‌عدالتی آزاد میشه، از این همه نابرابری و نامساوات آزاد میشه. در این امید، در این تقاضا که در عمل مرگ میتونه تجربه کنه آزادی خودش رو و ابدیت خودش رو، در خودخواهی تمام، در ترس‌های ادامه تداوم خودش، در واقع میاد خودش رو به این شکل به حقانیت ابدی میرسونه که من در نابودی خودم به آزادی میرسم، من در نابودی خودم به رهایی میرسم. رهایی از چی؟ رهایی از اون چیزی که فکر میکنه اون خود در اون نمیتونه به اهدافش برسه. پس خود اهداف خودش رو داره، اون اهدافش هیچ گونه تطبیقی با شعور حیات، با غرایز حیات نداره.
از اونا شاید انرژی میگیره، بر اونا سوار میشه، از نیروی اونا استفاده میکنه و در نهایت هم از جان غریزه زنده بودن استفاده میکنه که بتونه در اون تصویر تجربه شدن آزاد و رها بودن خودش استفاده. این توهم خود در فرار از خود در ابدیت بخشیدن به خودش هست. به خاطر همین هم هست که میگه مثلا آقای خسرو گلسرخی میگه که اینها اگر جان ما رو بگیرن نمیدونم هزاران لاله از خاک ما برمیخیزه. این چیه؟ این همون ایده خوده، ایده ای که میخواد در این تصویر که مرگ فیزیکی من که همون خودکشی من هستش، حالا مهم نیست، حالا تیربارون میخواد، میدونه که میخواد تیربارونش کنن دیگه، ولی اون خود انقدر قویه، انقدر میخواد خودش تداوم بده که این تصویر رو به وجود میاره که در تیرباران شدن که نوعی از خودکشیه، همون خود در هزاران خود دیگر به عنوان لاله هایی که در گور ما میرویند به تجربه در میان، تداوم پیدا میکنن، ابدیت پیدا میکنن و حقانیتی بیچون و چرا خواهند. خود اینقدر خطرناک است در آن واحد که به ظاهر میخواد جان رو نگه داره که به خودش تداوم بده، ولی در آن واحد اگر تداوم خودش رو در نابودی جان ببینه هیچ ابایی از نابودی جان هم نداره. مثلا شما ممکنه از خود بپرسید که این آقای صادق هدایت، نویسنده مشهور ایرانی که این همه شناخت در جامعه ایران داشته، این همه معترض بوده، به انتقاد میکرده به طرز تفکر ایرانیان، به فرهنگ ایرانی، به مذهب، به نمیدونم تمامی اون چیزهایی که بهش معترض بوده که چرا ما این بدبخت هستیم، چرا عقب افتاده هستیم، حالا اروپا هم رفته بود دیده بود اینا، همه این چیزها رو دیده بود، به این نتیجه میرسه که در نهایت یا به جان خودش پایان بده. حالا اگر ما قبول داشته باشیم که این آقا خودش رو مثلا در فرانسه در اون اتاق شیر گاز باز کرد و روی تخت دراز کشید و خودش رو کشته، آیا واقعا اون اندیشه هایی که صادق هدایت رو در خودش خلق کرده، اندیشه هایی که خواهان تغییر بوده، اهدافی داشته، آرزوهایی داشته، امیدهایی داشته، آیا اون اندیشه واقعا میخواسته به خودش پایان بده؟ آیا واقعا تمامی اون کلیت افکاری که کسی به نام صادق هدایت رو در همه اون آرزوهای تغییر جامعه ایرانی به وجود آورده، در همه اعتراضات و تغییرات به وجود آورده، آیا واقعا اون میخواسته به خودش پایان بده؟ یا اینکه میخواسته به خودش یک ابدیتی بده در آخرین و نهایی ترین عکس العملی که گرفتن جان صادق هدایت، یک فردی به نام، حالا ما میگیم اسمش صادق هدایت، یک انسان جان اون رو گرفته که بتونه به خودش ابدیت بده، نه که به خودش پایان بده. چرا که وقتی صادق هدایت در آینه به خودش نگاه میکرده، میبینه که تمام اون چیزهایی که بهش معترضه
تمام اون خواسته هایی که در جهت تغییرش حرکت میکنه در خودش عمل نمیکنه. تقاضای تغییر مردم ایران عدم موفقیت همون تقاضا در تغییر شخصی به نام صادق هدایت در خودشه. صادق هدایت در رنج از عدم تغییر در کسی به نام خودشه، کسی که خواهان تغییر مردمی هست، زیرا که در خودش اون تغییر وجود نداره و چون خودش در یک بنبستی، در یک آمریکایی در یک فراستریشنی قرار میگیره، در یک بنبست، در یک به اصطلاح سردرگمی، در یک کلافگی، در تغییر کسی به نام خودش قرار میگیره که بتونه به اون مرحله‌ای برسه که آزاد بشه و رها بشه از اون چیزایی که درش رنج میکشه. اون رو در تمامی تاریخ زندگیش منعکس میکنه به مردم بیرون. میگه مردم بیرون احمقن، مردم بیرون عقب افتادن، مردم بیرون قربانی هستن، نمیدونم این عقب افتادگی اینه به هزار دلیل میاره، هزار نمیدونم بهانه میاره که بابا این مردم اینطورین و مردم باید عوض بشن. ولی هیچ وقت به این مسئله، به این حقیقت برخورد نمیکنه که اون چیزی که تغییر رو در بیرون میخواد همون چیزیه که تغییر رو در اینجا در درون خودش میخواد و این کلافگی و این اعتراض در تغییر دادن مردم بیرون هیچ چیزی در کلافگی و اون سردرگمی و اون ناامیدی در تغییر درون خودش نیست. صادق هدایت زمانی به خودکشی قطعی میرسه که در یک اتفاقی، در نگاه کردن در اون آینه، میبینه که همه اون چیزی که تقاضای تغییر در بیرون رو داره همون چیزیه که در درون خودش به بنبست رسید. پس در اینجا خودکشی اون بنبستی است که بزرگترین مانع رو در عدم تغییر در اینجا، در اون تقاضای آگاهی هایی که خود رو میسازه، اون بنبست رو در اینجا میبینه. میگه تمام علت مشکلات در اینجاست. صادق هدایت تا قبل از خودکشی تمامی مشکلات رو در بیرون میبینه، بعد به اینجا میرسه که نه، تمامی عدم تغییرات در اینجاست. از یک توهم به یک توهم دیگه سوق پیدا میکنه، از یک عکس‌العمل به یک عکس‌العمل خودفریبانه دیگر سوق پیدا میکنه، نجات پیدا نمیکنه. به این حقیقت نمیرسه که خودی که در اونجا تغییر رو در بیرون میخواست همون خودیه که تغییر رو در اینجا میخواد. هیچ فرقی در ماهیت اون خود به وجود نیامده و اصلا اینکه هیچ گونه تغییری وجود نداره، هیچ تغییری ممکن نیست، چون این خوده که در حفظ و حراست تداوم خودش این امید و سراب تغییر رو به وجود میاره که بتونه توجیه بکنه حفظ و حراست و تداوم خودش رو. پس صادق هدایت یک قربانی است. اون کسی که خودش رو میاد در فلسفه شهادت، در فلسفه فداکاری برای خلق، در فلسفه آزادی، در فلسفه رسیدن به دموکراسی، در فلسفه آزادی بخشی و رهایی بخشی به مردم، به اون مرحله
کشته شدن میرسونه، مهم نیست، خودکشی میکنه دیگه، خودکشیه. حتی اگر خودش رو از بالای پل پرتاب میکنه با یا میره خودش رو داخل اتاق حلق آویز میکنه، این به خاطر اون بنبستی است در تقاضا و امید رسیدن خود در تغییر در بیرونی که هیچ چیزی جز در تغییر در درون نیست. تغییر بیرون، تقاضای تغییر در بیرون، تقاضایی که جامعه با عدالتی داشته باشیم، مردم خوب و مهربانی داشته باشیم، مردمی داشته باشیم که آگاه باشن، هیچ چیزی جز همون بنبست امیدها و آرزوها در همین خود کسی که در اینجا به وجود اومده نیست که هرگز نمیتونه به اونجا برسه. سراب بیرون همون سراب درونه. خودکشی عکس العملی در این سرابه. یعنی اون سراب در این خودکشی به خودش تداوم میده. در بالاترین حقانیت زایی در گرفتن جان، در واقع در این امید و در این آرزو که در گرفتن جان بتونه تجربه بکنه، در اون مرگ، در اون خودکشی بتونه تجربه بکنه رسیدن به اون واهی بهشتی، عدالت نهایی، خودفریبانه و متوهمانه در همون سراب نابود میشه، چون نمیتونه تجربه کنه. صادق هدایت وقتی در آینه میبینه که همه اون مشکلاتی که در بودن کسی به نام خودش تصویر در میاره در نهایت خودش هستن، به این نتیجه میرسه که باید به خودش پایان. در این امید که شاید در پایان دادن به خودش اون خود در نهایت به اون هدف میرسه که این در واقع یک توهمی است در پایان خود که هیچ چیزی جز تداوم و ابدیت بخشیدن به همون خود نیست. به عبارت دیگر هیچ گونه تغییری نه ممکن است و نه رسیدن به هدفی ممکن است. هیچ گونه آزادی تجربه نخواهد شد. پس مایه خودکشی اینه. حالا شما میخواید که مثل صادق هدایت در اون مظلومیت بری به جان خودت اینطوری پایان بدی، یا اینکه بخوای سرت بالا بگیری بگی من یک مبارز سیاسی هستم که برای عدالت، برای انقلاب، برای رهایی خلق و مردم و امت جانم را میدهم. من در راه رسیدن به خدا جانم را میدهم. نه، همه خودکشی. اما ماهیت خودکشی هیچ چیزی جز این نیست. اینکه خود در حفظ و حراست خودش در تمامی آگاهی هایی که خودش رو ساخته، جان رو، غریزه حیاتی جان رو قربانی تداوم و حفظ و حراست خودش